درود به همه دوستان عزیز، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدین. ویدیو آموزشی امروز آموزش شمع ژل بستنی شکلاتی هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع امروز ببینیم بچه ها، میتونین چنین وسیله ای رو شما از فروشگاه لوازم قنادی تهیه کنید. این ظرف ژله سیلیکونی هست، از جنس سیلیکونه. پارافین ژله‌ای، پارافین معمولی، سویا وکس و سویا وکس خارجی که باید با هم دیگه هموزن باشن و با هم ذوب بشن. این قالب تمشک یا شاهتوته که میتونین ازش استفاده کنین. اینم که یه صفحه سیلیکونی قلب به عنوان شکلات که میخوایم درست کنیم. رنگ ها رنگ کرم و قهوه‌ای. کرم و قهوه‌ای فقط جامد مکعبی هست و کامران هست، رنگ مایش نیست. اگه قهوه‌ایش هم باشه اصلا رنگ قهوه‌ای خوبی به ما نمیده. رنگ مایه قرمز برای درست کردن اون ژله. فتیله نسوزی که بهتون یاد داده بودم تو ویدیو آموزشی قبلی، اگه ندیدین لینکش اون بالا میذارم که برین ببینین. میتونین از این فتیله استفاده کنین. بچه‌ها من این سری رنگم اینجا گذاشتم، آبی، بنفش، قرمزم که هست، مشکی هم هست، برای درست کردن شاتوت یا تمشک. اینجا رو خوب نگاه کنین. ببینید من درست کردم گذاشتم اینجا چند تا رو. هم میتونین اینو حالا بگین که اسمش شاهتوته یا هم میتونه به عنوان تمشک استفاده بشه. اینم شکلاتایی که با این قالب درست کردم. برای اینکه این رنگ رو بخوایم به دست بیارین الان بهتون میگم که چیکار کنیم. برای درست کردن همین رنگ تمشک یا حالا شاتوت، شما یه مقدار رنگ آبی، رنگ‌های مایه رو قبل از اینکه استفاده کنین حتما هم بزنین. یه مقدار رنگ آبی رو میریزم داخل این کاسه. یک مقدار کمی بنفش. کمی قرمز. و بعد هم بچه هم مشکی چون جامد هستش یه مقدار اینو میذارم که داخل همین رنگ میذارم روی حرارت که این گرم بشه. خوب نگاه کنیم بچه ها، من این رنگ رو درست کردم. رنگ مشکی جامد مکعبی رو هم میتونین رو حرارت کم بذارین، هم میتونین به وسیله تورچ که داخل همین کاسه از حرارت بدین نرم میشه. الان این رنگ درست شده. رنگ جامد و رنگ مایع با هم دیگه قاطی شدن و رنگ تمشک یا رنگ همون شاتوت درست شد. خب اینو میذاریم کنار. ابتدا یک مقدار از همین پارافینی که گفته بودم، همینی که داریم، یه مقدار به طریق بنماری ذوب میکنیم که این شاتوت رو درست کنیم. یه مقدار اون پارافین رو ذوبش کردم. الان این رنگی که درست کردم و داخل این میریزم و هم میزنم. ببینید الان من داخل این قالبش میریزم. قالب رو حتما از قبل بشورین، تمیز کنید. بعد این پارافینی که ذوب کردیم بریزین داخلش. از این تعداد، همین که شما الان اینجا میبینید، تعداد 6 تا درست کنین بزنید. برای درست کردن شکلات هم یه مقدار از رنگ قهوه‌ای رو برمی‌داریم. این رنگ قهوه‌ای رو میتونین داخل قاشق یه مقدار حرارت بدین نرمش کنین، بعد به این اضافه کنین. خوب نگاه کنین. با ترش دارم اینو آبش میکنم. ببینین رنگ قهوه‌ای ذوب شد و میریزم داخل پارافینم. بعد اینو هم میزنم دیگه کاملا آب شده داخلش. حالا داخل این قالب‌های قلبتون بریزین. الان دیگه زمانش رسیده که من پارافین ژله‌ای رو
روی حرارت مستقیم و بسیار بسیار کم بذارم که ذوب بشه. قلب ها رو از داخل اون قالب در آوردم که روشن‌تر از اونا شده. حالا این تمش که درست کرده بودم داخل این ریخته بودم و در میارم. رنگش رو ببینید. اگه میخواین تیره تر در بیاد میتونین بهش مقدار مشکی اضافه کنین. ولی این الان رنگ حالت بادمجونی شده. دوستان پارافین ژله‌ای رو گذاشتم که روی حرارت مستقیم و با حرارت خیلی کم ذوب بشه. اینم میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. پارافین ژله‌ای ذوب شد. خب من یه مقدار رنگ قرمز رو ریختم ولی میخوام یک کم پررنگ‌تر در بیاد. یه مقدار رنگ رو بیشتر میریزم. میخوام زرشکی تر بشه. یعنی در واقع قرمزش بیشتر باشه رنگش. هم میزنم. ببینید یه مقدار به این قسمت کف ظرف سیلیکونیمون یه مقدار اینو میریزم. به همین اندازه. و بعد اینا رو میخوام بچینم. در واقع این قسمت پایین میشه بالای همون ژل بستنیمون. ببینیم پس باید اینو به طوری بذاریم داخلش که این قسمتی که بالای تمشک یا حالا شاتوت هستش بمونه قسمت پایین. به این صورت اینو چیدمانش رو انجام میدیم. میتونیم یه دونه شاتوت بذاریم، یه دونه شکلات بذاریم. مثلا این قسمت بالای شکلات هست، میذاریم قسمت پایینش. روی همون ژلتون باید این بخوابه. از رنگ‌های روشن هم میتونین استفاده کنین. یه ردیف اینو میذارین. از قلب‌های کوچیک هم میتونین استفاده کنین. ببینید اینا دیگه چیزی هستش که بستگی به سلیقه شما داره. حتی میتونین مثلا به جای اینا فقط از شکلات استفاده کنین. دیگه مثلا میوه نباشه. وقتی که این چیدمانش رو انجام دادم، حالا یه مقدار که به اندازه نصف این قالبم ببینین، یعنی تا قسمت روی میوه هام بیاد، این پارافین ژله‌ای رنگ زرشکیشو میریزم. اینو منتظر میمونم که بچه‌ها یه مقدار خشک بشه. حالا برای اینکه اون قسمت بستنی رو یه مقدار رنگ شکلاتی در بیارم، یه مقدار رنگ قهوه‌ای رو برمی‌دارم. خب اینو زمانی میریزیم بچه‌ها روی این ژله که وقتی اینو دست میزنم نگاه کنین این سفت شده. ببینین گرم هست اما دیگه نرم نیستش که انگشتم بره داخلش. اینو آروم میریزیم تا این قسمت بالاش بیاد. اینو منتظر میمونم که کاملا خشک بشه. خب بعد حدود 2 ساعت این دیگه کاملا خشک شده. از داخل قالب درش میارم. یه مقدار این قسمت بالاشو آزاد میکنم. اینو از داخل قالب درش آوردم. خب نگاه کنین. خب حالا باید اینو فتیله بذارم، درسته؟ خب بچه‌ها اینو من قسمت وسطش رو که یه حفره داره خامه شکلاتی خیلی کم، فقط قسمت وسطش رو میریزم. برای درست کردن این قسمت خامه وسطش یه مقدار کمی ماکرووکس رو خیلی کم ذوب میکنم. بعد قسمت وسطش میریزم. ماکرووکس رو یکم رنگ استخونی بهش زدم، کرم در آوردم. حالا این قسمت وسط حفره رو ببینین به این صورت پرش میکنم. بعد میتونین یه دونه از این تمشکا هم این وسط بذارین. یه مقدار فتیله رو برش دادم. از کنار همین شاهتوت ببینین، از کنارش این فتیله رو به داخل هدایت میکنم.
بچه ها یه دونه از این ظرف، در واقع یه دونه از این سینی های کیک هستش که من از لوازم قنادی خریدم. اینو وقتی که درستش کردین بذارین روی این ظرف کیکتون، در واقع سینی کیک. دوستان عزیز، آموزش امروز شمع ژله بستنی شکلاتی هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.